امروز کاشی اسلب یکی از محصولاتی هستش که خیلی مورد پسند بازار هستش و امروز توی ایران هم که میدید شرکت‌های بزرگی مثل فاوانیا کاشی اسلب رو تولید میکنن و ما توی بازار خودمون هم داریم. اما میخوام بعضی توضیح بدم که متوجه بشید که کیفیت کار کاشی اسلب چه تفاوتی با کاشی های معمولی داره. یعنی یه توضیحاتی راجع به مزایای اسلب بدم. خب ببینید، اولا خب سایز کاشی اسلب خیلی بزرگتر از کاشی معمولی، یعنی بزرگترین سایز کاشی که ما داریم تو بازار و کاشی معمولی حساب میشه 120x120. ولی کاشی اسلب سایز 2x40x120، کوچکترین عرض سایزشون 120. کاشی های معمولی بزرگترین سایزشون 120، کوچکترین عرض کاشی اسلب 120 و 2x40x360 هم هستش. خب این یعنی کاربردهای کاشی اسلب رو خیلی افزایش میده و ما میتونیم از اسلب به عنوان کانتر، به عنوان درب، به عنوان پوشش نمایی ساختمان استفاده کنیم. یکی از مزایای دیگه کاشی اسلب اینه که ضخامت کاشی اسلب میتونه هم بسیار بلند کلوخت باشه، ضخیم باشه و هم ضخامت نازک داشته باشه. نازک برای چی استفاده میشه و ضخیم برای چی؟ وقتی که ضخیم میشه میتونه به عنوان پله، به عنوان جایی که احتیاج به استحکام بالاتر داره استفاده بشه. وقتی نازک هستش برای کاربردهای دیگه مثل کانتر، جایی که میخوان سبکتر باشه و محصولات متفاوتی رو داشته باشین، از این کاشی‌ها استفاده میشه. الان رنگی که نمونه این کاشی اسلب رو میبینید رنگ مشکی هستش که این رنگ مشکی توسط شرکت ویدرس تهیه میشه و واقعا از لحاظ کیفیت رنگ و دارکنسی که داره قابل مقایسه با رنگ‌های دیگه نیستش. یعنی واقعا ببینید، شما هم شاینیش میتونید ببینید، هم میبینید چقدر درخشندگی و براقیت داره و پولیش فوق‌العاده عالی لعابش یک کار فوق‌العاده شکل رو برای ما ایجاد میکنه. این رنگ مشکی هم نشون بدید بزنمت اینم ببینن دوستان، مشکیتر فوق العاده است و تمام این سیستم با استفاده از چاپ دیجیتال انجام میشه. الان شما کاملا روبرو رو میتونید ببینید. من میام این بر نکنید تصویر من رو توی حالت لعاب کامل میتونید این رو مشاهده بکنید. یعنی انقدر برایتنس و شاینی خوبی داره و شما میتونید کامل افکت بسیار بسیار زیبایی که اینجا به کار رفته برای ایجاد طرح. و یکی از خصوصیات اصلی که امروزه شما میتونید ازش استفاده بکنید این هستش که شما میتونید کاملا رگه های طرح رو مشابه نمونه های واقعیش ایجاد بکنید. خب یه سنگی با چنین ابعادی دیدم، مثلا 3.5 متر و ارتفاع، قیمتش فوق العاده بالاست. خب شما میتونید این کاشی رو با قیمت شاید 1/5 1/6 سنگ طبیعیش تهیه بکنید و لحاظ استحکام و خصوصیات کاملا مطمئن باشید که برابری میکنه و یا حتی بهتر از سنگ طبیعی هستش. دقت بفرمایید، ببینید هم طرح به صورت مات میتونه باشه هم به صورت براق. الان این حالت شوگر افکتی که اینجا داره و این حالت استرکچری که روی کاشی هستش کاملا توسط چاپ دیجیتال ایجاد شده و گرانیلیایی بسیار خاصی داره که یک سطح اعجاب برانگیزی رو واقعا ایجاد میکنه. واقعا آدم اینو اگه تو هر محیطی شما استفاده بکنید این کاشی بسیار بسیار تحسین همگان رو برمی‌انگیزه. واقعا زیباست، واقعا زیبا. من یه توضیح برای بزرگوارانی که تو کار تولید کاشی و سرامیک هستن اینو بدم که ببینید برای خلق تر ممکنه استفاده از متریال‌های مختلف هزینه اضافی رو به ما تحمیل بکنه. خب قطعا وقتی که از چند چاپ دیجیتال استفاده میشه و اون چاپ‌های دیجیتال در حقیقت تعداد شخصش پیدا میکنه، ما شاید این هستیم که هزینه های ما افزایش پیدا میکنه. اما وقتی که کاشی شما تبدیل به یک کاشی بشه که کیفیت دو چندانی داره و حس زیبایی رو در مشتری ایجاد میکنه، در حقیقت شما با این کارتون باعث شد که به محصولتون ارزش افزوده ببخشید. وقتی که ارزش افزوده تو کار ایجاد بشه
این باعث میشه قیمت محصول شما نسبت به محصولات مشابه که به راحتی تو بازار قابل تولید هستن چی بشه؟ چندین برابر بشه. این در حقیقت اون مبلغی که صرف آرندی یا تحقیق و توسعه شما شده یا برای تولید محصولتون هزینه شده به سرعت توسط بازار جذب میشه و میتونه به راحتی برگرده و شما در حقیقت محصولتون رو با قیمت بسیار بالاتر تو بازار عرضه بکنید چون محصول شما لنگه نداره. الان میریم نمونه‌هاش رو میبینیم. نمیتونم بگم هر چقدر شما برای دیزاین یا برای طراحی هزینه بکنید به نفع شرکت هستش، یعنی هزینه کردن برای طراحی یا طرح کشی در حقیقت سرمایه گذاری محسوب. الان به این طرح زیبا نگاه بکنید، واقعا دوستان بزرگواری که سنگ‌های مشابه این رو دیدن میتونن تشخیص بدن این کاشی هستش یا سنگ. رگه ها رو دقت بکنید، دیتیل رکار رو دقت بکنید، واقعا انقدر تر زیبایی داره که به هیچ عنوان قابل تشخیص نیست که این کاشی هستش یا سنگ. اینجاست که نقش خلاقیت و نقش استفاده از متریال خوب برای تولید مشخص میشه و تفاوت یه محصولی که قراره به عنوان کاشی اسپانیایی متری مثلا بالای 10 یورو فروش بره یا محصولی که قراره به عنوان یک کاشی درجه چند با قیمت پایین به فروش بره مشخص میشه. این کار زیبا رو ببینید، یعنی براقیتی که آینه ها دیده میشه اصلا مثل آینه دقیقا واقعا این درخشندگی رو داره. نگاه کنید این طرح متالیک، و اینو الان من توی ویدئوی بعدی قشنگ توضیح میدم که مواد جدیدی که شرکت ویدرس تولیدش کرده متالیک. این طرح ناکای چقدر زیباست، یعنی اصلا واقعا آدم از دیدنش به وجد میاد. دقیقا حس متال رو برای شما ایجاد میکنه و شما افکت رو به طور کامل دیتیلش رو میبینید، حتی تمام این حالت زنگ زدگی ها به طور کامل روی تر دیده میشه و شما میتونید یک حس فوق العاده زیبا از تر داشته باشید.